شما نگید. حواسم هست. چی کنم؟ چی کنم؟ آوریه عظیم بزن به حسابم ندارم شما؟ بخواه اونجا بکش برو 5 تومن خودم 5 تومن عظیم بزن دوازده بسن خانم این دسته رو چند خریدی؟ 8 تومن؟ آره. دی جی آی بزن همه جا دار. خرید و فروش طلا با مناسب ترین اجرت و درصد. بیا جلو انواع چمدان، ساج، پشتی، بازاره فرش دست با بازاره فرش بازار بلاگر اومده بازار فرش بالا این طبقه بالا خالو طبقه اینجا شرطی رو بدن میکنه خدا لعنتت کنه استفاده نداره چه میشه شیطانی بود
آبی به آب نه آب فرش هم میخواد فرش تابلو فرش هم کاغذ هم نه قرار میخواد Right. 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 آقا